پر خون، جرم و گناه قصاب پر زور. یکی بود یکی نبود، من بوی نون گوش پر خون، جرم و گناه قصاب پر زور. یکی بود یکی نبود، من پوز خاکستریا دم و گشنه خو در دروازه درد. یه سگ سابه بی سابم سر بازی سرنوشت زندگی خوش بودش با سابم. برام بود یه مسکن وجودش، میزد گاهی قدرت به جنونش. انقدر مهم بودم که نمیدونست، میزد به من بد چشم به کدومش. اون روزا زندگی قشنگتر بود، این موجود هدفمند بود. دور و بر ارزش نمک دونست، نه که بهترین از من سگم سگ بود. قصاب برای هدایتم قانون گذاشت، نمیدونم قانون کجاست، کابوس شماست بگیرنتون. چه میدونیم شاید هدایت برام پا پوش گذاشت، بگیرنم حتی تو طویله باشم. پی اینم تیکه گوش حرف خاموش کجاست، توی یکی از همین تشنگی ها میومد توی سرم فکر کیا. میگیره دلم مهم نیست چون دوباره من ناچیز دل بستم. به قول دلقک زندگی کمدیست، میگم وقتی عاشقی میشی ول معطل. تو الافزار خالی دلم فقط بوی گنگی از اوست. یه سگ پی بازی ولم، میترسم باز شاید گرگی در اوست. سازمونو نمیزنه کسی خوش، حالمونو نمیتونه کنه کسی خوش. پس از کلی سگ دو ما دو تای هر دو، من و معشوق نامعلوم تش رسیدیم به یه هیچ در کل. یه روز میاد پیداش میشه وقتی کل دنیا زندان میشه، وقتی توی تعصب زندگی کنی واسه تو درد ای کاش هیچه. سوخترینی لای لاله های مرده، دست میکشم به ساقه های خشکت. یه روز با هم پروانه میشیم توی قبرستون صاحبان مرده. توی زندگی فقط بقیه چشمات کمه، چیکار کنم اگه یه روز پیدات نشه. توی دنیا بحث مقام باشه، چه میدونیم شاید اعصاب کف انسان نشه. تمام اینا شعر و متن و ریتم یه توصیف در وصف یار. زندگی بی جست و خیز، زندگی شوخیه در وصفم یار. از دست میدی هست و نیست، از دست میدی هست و نیست.